ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، حالتی که فرد به یک بار از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به مهبط تن باز می گردد، چون جرقی جسته از خاکستری نیم سوز، چون آونگی که رفته و آمده از نیم شب تا نیم روز. برای شنیدن این تجارب فانوس برداشته بر خاکستر زمین گشتم تا بشنوم تنین آونگ ها را، بشنوم غریو جرقه ها را، در صدای آنان که بی اراده بی درگذشت از در گذشته و بازگشتند. بنده قبل این تجربه آدم عصبانی بودم، زودرنج بودم و همیشه با خانواده‌ام و با خودم مشکل داشتم، تا اینکه بعد این تجربه آدم صبوری شدم. بیشتر نگاه میکنم به صحنه، بیشتر دقت میکنم تا سعی میکنم اختلافی پیش نیاد، بیشتر صبورم، سعی میکنم زود قضاوت نکنم کسی رو. قبلا زود قضاوت میکردم و همش در سرم تو کار مردم بود، ولی بعد این تجربه سعی کردم خودم باشم، بیشتر به زندگی خودم برسم، به کار خودم برسم و کسی رو قضاوت نکنم و صبور شدم. واقعا دیدگاه هم به نسبت به گذشته و به زندگی خودم خیلی تغییر کرده و نسبت به اطرافیانم. چه اتفاقی افتاد؟ بنده جهانگیر ولادی کیل هستم، 40 سالمه، 2 تا فرزند دارم، پسرم به اسم علیرضا و دخترم فاطمه زهرا. پدرم مال استان اردبیل، شهرستان خلخال و روستای کیل هستن. مادرم استان زنجان، بخش تارم، روستای گاوخست بودن. 24 اسفند 1386 مراجعه کردم به که دوستان برای کار. یعنی از قبلا بهش سپرده بودم که کاری داریم من استخدام کن. ایشون راننده اتوبوس بودن و چندین بار من مراجعه کردم به ترمینال، به تمام راننده اون ترمینال. گفتم اگه یک شاگرد نیاز دارین من بیام براتون کار کنم تو ماشینتون، و همه به شاگرد داشتن و منم بیکار تو شهر مونده بودم. تا اینکه یکی از این روزا
آقای مهران بدلی که دوست دیرین منه تماس گرفت، گفتن که از امشب شما میتونی با ما کار کنی که مسافر زیادی هست و ما به هر احتیاج داریم تو کارهای ماشین ما کمک کنه. و بنده همون شب ساعت 7 شب من با ایشون سرویس خلخال به تهران راه افتادم. تا اینکه خودرو چی بود؟ اتوبوس 457 سفید که آقا مهران بدلی راننده اون اتوبوس بود، صاحب ماشین کسی دیگه بود. چند روزی کار کردیم تا اینکه مسافر از تهران به سمت خلخال زیاد بود. خلخال هم 3-4 اتوبوس داشت، یعنی کشش این همه مسافر نداشت. اینا مجبور بودن راننده ها یک کله کار کنن، این تهران برن خلخال خالی کنن و سرتن کنن، وای نستن تو نوبت که یه سرویس از اون سمت بیان، چون اون سمت هم مسافر به سمت تهران دیدم که نداشتش. تا اینکه ما هی میرفتیم و سرتن میکردیم و برمیگشتیم. یه روزی از این روزا ما صبح رسیدیم خلخال، مهران گفتش که فقط یک کله پاچه میخوریم و برمیگردیم. تو همین صحبت بودیم صاحب ماشین تماس گرفت، گفت آقا مهران شما که چند روز داری میری خسته ای، من پسرمو میفرستم کمک رانندت باشه. دیگه ما کارهای ماشین انجام دادیم و به سمت تهران با ماشین اتوبوس خالی راه افتادیم. یعنی ما از گردنه‌های اسالم خلخال این جنگل رو رد کردیم تا به سرای خلخالی رسیدیم که آقا مهران پشت فرمون بود. از اون به بعدش آقای مهدی سیلانی که پسر صاحب ماشین بودن گفتن شما استراحت کن، من تا حالا رشتی فومن هر جایی که میتونم پشت فرمون میشینم. و آقای مهران بدلی از پشت فرمون بلند شدن نشستن سمت شاگرد و آقا مهدی سیلانی نشستن پشت فرمون. ما این مسیر رو داشتیم میرفتیم. خب از اینجایی که من با آقا مهران شوخی سنگین داشتم، من با کمربند مسافر از بالا این کمربند انداختم هی دور گردنش به شوخی کشیدم و ایشون هی میگفت نکن و با دست رد میکرد. و ایشون از سر جاش بلند شد که منو مثلا بزنه یا بام کشتی بگیری شوخی بگیره. من فرار کردم به سمت عقب اون ماشین، جایی که اون یخچال هست و برای اتاقک داره. ایشون دوید و نرسیده به اون یخچال از پشت با یه دست از گلومو گرفت، یعنی با آرنجش گلومو گرفت فشار داد. من صورتم به سمت پشت اتوبوس بود، عقب اتوبوس. صورت آقا مهران به سمت جلو اتوبوس بود. ما پشت به پشت گرفته بودیم، گلومو گرفته بود. من داشتم خفه می شدم، این یواش یواش این راه گلوم داشت بسته می شد و خفگی بیشتر بهم دست داده بود. من با مشت به تکیهگاه دست مسافر که یک فلز تکیهگاه داره مشت می زدم. من چند تایی مشت زدم محکم که زیر ناخونام باز شد گوشتش، یعنی پوستم ترکید. به قدری ضربه می زدم من در حالت خفگی صدای این ترکیدگی زیر ناخونام که گوشت با این پوست باز میشد شنیدم. یعنی من صدای این ترک باز شدن گوشتم رو شنیدم و چشم از حدقه زد بیرون و وارد تونل شدم. یه تونل تاریک ترین تاریکی دنیا. اگه در اون تاریکی که من اونجا دیدم بر زمین حاکم باشه، بله، مردم از وحشت میمیرن. از وحشت میمیرن. من در اون تاریکی مطلق چشمام تیزترین چشم دنیا بود. من که داشتم به سمت این تونل به سمت پایین میرفتم به شکل شما سقوط کردین. سقوط یک تونل فرو برنده بود. آره، باز شد و من به سمت پایین داشتم میرفتم. از اتوبوس رفتید پایین؟ من یه دریچه باز شد، تونل باز شد برای من وارد تونل شدم به سمت پایین. نه به شدت، نه به سرعت. به شما فکر کنی یک پرقو، من فقط میتونم اینو تصویری سازی کنم. یک پرقو رو از شما از یک ارتفاعی ول کنید، اون مستقیم به زمین نمیاد، در حالت رقص این پره به سمت پایین میاد. من به حالت اون رقصه، یعنی به این شیار دیوار، با این سمت دیوار و با اون سمت دیوار به رقص میرفتم پایین، به این سمت و به اون سمت، به این ور و اون ور داشتم میرفتم پایین. بازی مثل اون پره قو میرشم پایین. ولی من شیارهای اون دیوار و یا اون تونل رو میدیدم
چطور بود؟ عرض کردم من چشمی که در این عالم شاید بتونه 100 متر رو ببینه، ولی من چشمی که در اونجا داشتم حتی از اون شیارها رد میشد. یعنی من اون شیاری که میدیدم، مولکولای اون شیاری که میدیدم، سنگریزه هاشو داخل اون مولکولا میدیدم و از اون شیار رد میشد و داخل سنگریزه ها میشد دیدنم، نگاهم و ریزترین مولکول اون سنگ رو من میدیدم و داشتم به همون رقص کنم، مثل اون پر به سمت پایین میرفتم که یه لحظه تصویر عوض شد. من برگشتم به بالای اتوبوس، یعنی دقیقاً دریچه‌ای که ما بین یخچال و در عقب هست یه دریچه بالا هست، من به فاصله 2 وجب، دقیقاً 2 وجب بود، یعنی میدونستم 2 وجبه. من از اونجا دیدم یکی اون پایین افتاده، ولی من نبودم، من اون بالا بودم به شکل گرد، یعنی گرد بودم، یعنی حتی سرم سمت پاهام رفته بود، یعنی ول کرده بود. من اینجوری افتاده بودم که پاهام هم جمع شده بود، یعنی جمع خوابیده بودم، چون باطمه شده بود. آره به اون شکل افتاده بودم. افتاده بود. من واقعا درکی از اون نداشتم که یا من مردم یا روحی بالاست. فقط میدونستم که اونجا افتاده و آقا مهران داره به سمت جلوی اتوبوس میره و گفتش که آره این کارو کرده که حالت جا بیاد. برام این بود که حال کی باید جا بیاد و ایشون رفتن نشستن دوباره بغل راننده تو صندلی شاگرد، شاید به فاصله 1 دقیقه یا کمتر بود، بیشتر نبود، که راننده آقای مهدی سیلانی دستاشو از آرنج گذاشت رو فرمون و به عقب برگشت، خیلی آهسته، یعنی یک تصویر آهسته اونجا بود، نه که به سرعت، یعنی شاید به قدری آهسته بود که من میتونستم حتی اونا تمام ثانیه ها رو براش مثلا فلش بک رو ببینم که جوری این داره میاد جلو آهسته. نگاه کرد به عقب، گفتش که اون مرده. دوباره شب به اندازه مثلا 500 متر کمتر چشم سرش آورد بالا، به سمت بالای آینه اتوبوس به عقب نگاه کرد، برگشت به آقا مهران گفت کشتیش. این آرام بودنی که راننده خیلی آروم برگشت، زمان احساس میکنید که در حالت عادی نمیگذشت؟ نه خیلی زمان عادی نبود، این که بخواد راحت سرشو بگردونه. من مثلا بخوام چقدر بخوام این فیلمو کند کنم و بیارم پایین که بخاطرم من اون صحنه رو بخوام بازسازی کنم نمیشه، یعنی به هیچ جایی نمیشه. این آقای مهدی سیلانی به قدری این سرش آهسته برگشت، انگار نمیتونم در زمان براش دقیقه و ثانیه تعریف کنم. فکر میکنید علت این کندی چی باشه؟ من احساس کردم ترس بود. ترس؟ احساس اینکه من تو ماشین اون مردم، تو ماشین باباش مردم یا کشته شدم. این برداشت من بود. چون ترسیده بود زمان در واقعیت به او کند میگذشت. یه لحظه کند گذشت، شاید در 30 ثانیه 20 ثانیه در نمیدونم زمان چقدر گذشت، ولی کندترین تصویر آهسته دنیا رو من اونجا دیدم. اومدم بلند شدم توی هوا و یه لحظه انگار زمان، مکان، همه چیز متوقف شد و هوش من فراهوش. یعنی شما زمان متوقف شد، هوش شما فراهوش. این بغلی چه واکنشی نشون میده؟ یه خانومی بود صندلی شماره 6 تک صندلی نشسته، اون شروع کرده و جیغ زدن، اونو دیدم و تمام آدما داشتن جیغ میزدن و این جیغ انگار یه صحنه اسلو موشنه که به من حق انتخاب دادن، گفتن چی میخوای ببینی برو ببین. با این جوون عراقی دارم صحبت میکنم، یه دونه موشک از سمت راست همزمان داشتم اینو میدیدم، همزمان اینم داشتم میدیدم، این موشک رو داشتم میدیدم به سمت تانک داره حرکت میکنه. با چه سرعتی میدیدین؟ بسیار سرعتش پایین بود، یعنی انگار فریم به فریم من این صحنه رو داشتم میدیدم. وقتی که سرشو بلند کرد از آینه جلو به سمت عقب نگاه کرد، به حالتی که تشر بیاد یا به ترسونتش گفت کشتیش. و یه لحظه آقا مهران یک چیزی از مغزش، یعنی من مغزشو میدیدم، درست مغزشو میدیدم، یه چیزی ما بین یخ و آب،
چیز ما بین یخ و آب از مغزش ترشح شد، یعنی فوران کرد و وارد سرازیر شد به سمت بدنش، یعنی به تمام ریزترین رگ‌های بدنش، به هر آن چیزی در بدنش وجود داشت، تمام اعضا و جواهر بدنش رو من می‌دیدم که این یخ و این چیزی که از بدنش مغزش جاریه ورود کرد به رگ‌هاش و من اومدم جلو، یعنی بالاش سرشون. شما الان نگاهتون 2 وجه بالاتر از سقف اتوبوسه. جان بله. و همه اینا رو می‌بینید. همه رو من مشرفم. مغز رو که میدیدین، خب روی مغز جمجمه است، پوست، بعد موه، حالا چجوری اینا چی میشه؟ همه بودن سر جاش ولی من مغز رو میدیدم، یعنی موش بود، پوست سرش بود، استخونش بود، ولی من مغزش رو میدیدم. شما اولین بارتون هست در عمرتون که چنین چیزهایی دارید میبینید تو اون لحظه، حستون چیه؟ من اونجا قبل از اون چنین چیزی ندیده بودم و هیچ احساسی هم نداشتم، یعنی هیچ درکی از اون زمان نداشتم که من این اتفاق برام افتاد. حس تعجب نداشتم برام، یعنی انگاری که یک ناظر بی‌طرف فقط دارم نگاه میکنم، فقط 2 تا چشم بودم. بالای اتوبوس هم ناظر بی‌طرف. بله. این چیزها رو میبینم، ناظر بی‌طرف. بله درسته. و ایشونا اون مایه سرازیر شد به تمام رگ‌های بدنش. فاصله نگاه شما اونجایی که میگید بالای اون دریچه اتوبوس شاید 2 متر باشه دیگه، از صندوق، از یخچال اتوبوس تا جلوی شاگرد شاید 10 تا 12 تا صندلی هست دیگه. این 2 متر، 2 متر و نیم احتمال داره باشه، حالا ما دقیق نمیدونم، این 2 متری میشه فکر کنم. به حدود مثلا 10 تا صندل، 12 تا صندل. بله. خب ریزترین رگ‌ها رو می‌بینید؟ یعنی من تمام اعضا، حتی عضلاتش رو می‌دیدم که تمام بافتای بدنش رو می‌دیدم از اون بالا و من یه لحظه اراده کردم درست اومدم بالای سرش و خواستم ببینم این مایه که از بدنش و از سرش سرازیر شده داره به کجا ختم میشه. از سمت قفسه سینش، این دقیقاً وسط سینش، من اومدم جلو، سرم وارد بدنش شد. این نه که از قبل بخوام من وارد بدنش نکنم، این اومدم جلو، من یه لحظه احساس کردم داخل بدنشم و نصف سرم داخل سینش بود و این مایه رو میدیدم. این مایه خوف بود، ترس بود که این آقا مرد، این آقا رو کشتم. یه لحظه از ذهنش یه چیزی به اسم تیتراژ برنامه یا یه چیزی از تیتراژ مثلا از ذهنش رد شد. آقای مهران بدلی، این چه جور رفاقتی آقا؟ بریم گفتگو با آقا مهران رو برگرد. سمت خالی داشتیم، از خلخال می اومدیم. خلاصه من نشسته بودم صندلی شاگرد، خلاصه راننده کمک می‌کردم، آقای مهدی سیلانی اونم پشت فرمون نشسته بود. آقا شهرام هم نشسته بود ردیف اول سمت شاگرد پشت سر من. بعد خلاصه داشتیم حرف می‌زدیم، خلاصه همون شوخی‌های با هم شوخی می‌کردیم. خلاصه این کمربند رو باز کرد، کمربند مسافر رو باز کرد، انداخت دور گردن من. گفتم آقا نکن، بیا شهرام بیا بشین سر جات. آقا خلاصه هر کاری کردم این حرف گوش نکرد. گفتم شهرام نکن، ول کن. ببخشید معذرت میخوام. من هی میگم آقا شهرام این شاگرد من که ببخشید اولاد استاد خلاصه من بهش میگم شاگرد، خلاصه این موقع از من سنم بزرگتری، موقع چیز نشه. هی میگم آقا شهرام، اسمش تو شناسنامه آقا جهانگیره. من دیگه عادت کردم میگم شهرام، خلاصه دیگه ببخشید دیگه میگم آقا شهرام همون آقا جهانگیره. خلاصه این کمربند رو باز کردم با هزار بدبختی از دستش گرفتم، باز کردم، اتوبوس خالی بود. آقا این فرار کرد عقب اتوبوس. من رفتم اینو گرفتم. خلاصه این روش به پشت اتوبوس بود، من اینجوری که گرفت داشت فرار میکرد عقب اتوبوس دیگه. عقب اتوبوس اون آب سردکن داره اونجا، جلوی آب سردکن من اینو گرفتمش با اینجای دستم اینجوری دور گردنش انداختمش. آقا خلاصه من حقیقت یه ذره زورم از چیزام از این قوی‌تر بودم. آقا اینا هی فشار دادم تو نگوی بنده خدا داره خفه میشه، منم که نمیدونستم. افتاد وسط اتوبوس، خودش انداخت وسط اتوبوس، هی با دست میزد کف اتوبوس. آقا من ول نمیکردم، گفتم بذار قشنگ حال اینو بگیرم. آقا ول نمیکردم، خلاصه دیگه ول کردم دیگه. ما بیخیال شد. من گفتم الکی داره میگه، باز ولش نمیکردم.
گفتم شاید علکی داره اینجوری میکنه. بعد یه 5 ثانیه 10 ثانیه اینه گذشت دیگه ولش کردم، گفتم ولش کن دیگه بسشه. ول کردم اومدم خلاصه اومدم جلوی اتوبوس نشستم. تو نگو بنده خدا خفه شده؟ من خبر نداشتم که. نشستم دور همون صندلی جام نشستم. آقا مهدی هم پشت فرمون بود. خلاصه اینجوری اکثر راننده که خسته میشن اینجوری دو دستی میافتن رو فرمون، اینجوری تکیه میدن. اینجوری یه لحظه برگشت اینجوری آینه رو اینجوری نگاه کرد، آینه جلو به عقب اتوبوس نگاه کرد، گفت مهران کشتیشا. اینا گفت کشتیش، انگار بدن من یه جوری انگار سرد شد. دو دله بودم، گفتم خدای برم نرم. الانم که دارم میرم میگم در حقیقت دستم داره میلرزه. آقا مهران بعد دوست دیرینه و قدیمی منه که قبلا خب تو با اتوبوس کار میکرد و تمام سفرهایی که به سمت مشهد میره معمولا زنگ میزنه برادر خانمش که بشه آقای علی عباسی با منو دعوت میکنه این مسیر تو مشهد ما این خاطره رو چندین بار تعریف میکنیم و میخندیم، چون واقعا ایشون قصدی نداشت که بخواد این اتفاق برام بیفته. یه شوخی که میتونست موجب مرگ من بشه. یا من زن معلومه از بلدوز معلومه. یعنی خودم عاشق شامی، فسنجون بعد همینا باقلاقاتو من بلد نیستم. من فقط راحتی بلدم اکثر درست میکنم. املته. بابا سلام خوش اومدی. کم بوده بود بکشم بده الان 20 سال یادت بود. حالا از این قضیه که آقا مهران بعد از این قضیه خب چون شب عید بود و سر و تمی کردن خونه نمی اومدن، یه راست از ترمینال میرفتن سرویس دیگه. بعد از چند روزی که اومدن خونه خیلی پکر بودن، گفتن که یه اتفاقی افتاد فقط خدا به ما رحم کرد. گفتم چطور مگه؟ گفتن که والا آقا شهرامو یعنی هم آقا جهانگیر نزدیک بود به کشتن بدن دیگه. خلاصه ازشون پرسیدم و گفتم چی شده، قضیه چیه؟ میگه سر یه شوخی ساده. و از اونجایی که آقا مهران همیشه اهل شوخی و این دو چیزا بوده، من همیشه بهشون تذکر میدادم که شوخی نکنین زیاد با کسی، مثلا شوخی های سنگین. من اون لحظه من ذهن آقا مهران خوندم و وارد تونل شدم. اونجا تصویر بسته شد، من سرم از سینه آقا مهران اومد بیرون و من وارد اون تونل شدم. دوباره دیدم تو وسط های تونلم و دارم با همون شکل دارم میرم، ولی خسته شدم و شاکیم چرا این تموم نمیشه. که ناخودآگاه بهم گفتن که اون پایین ببین. من چشمم رفت به سمت پایین تونل. شما فکر کن تو یه کوچه تاریک یه تیر برق و یه چراغ روشنه. این نوری که از تیر برق و روشنه اولش باریکه و به سمت زمین که میاد نوره و بیشتر میخواد شعاع بده، این باز میشه، شعاعی بیشتری از نور میگیری شما. نوری که من دیدم شاید اندازه سر سوزن بود. شاید اون نور من با این چشم در این عالم اون نور نتونم ببینم، ولی اونجا من اون نور رو دیدم که اندازه سر سوزن و من هر چقدر به سمت پایین طول رفتم این نور بیشتر، شعاعش بیشتر شد و من در بر گرفت. نوری که نه میتونم بگم، من اسمش رو گذاشتم زرد یواش و دوست دارم این واقعا رنگش روش باشه. زرد یواش میتونم بگم یا طلایی یواش، همچین رنگایی میتونم بگم، چون نه زرد بود نه طلایی بود، یه چیزی بین زرد یواش و طلایی یواش بود این رنگ. که من رسیدم به اون مرکز نور که دیدم این نور یک صحراست. این نوری که رسیدم به مقصد شد یه صحرا، یعنی من به اون صحرا رسیدم، صحرایی که جناب موزون بنفش بود. بنفش نه اون بنفشی که ما تو ذهنمون میخوایم تداعی کنیم، بنفشی به رنگ گل حسن یوسف میگن. من اصلا گل نمیدونستم، تازگی اسمش رو گرفتم. به رنگ حسن یوسف، نه بنفش بود نه تیره، ولی یه رنگ، یه حاله‌ای باعث میشد من این بنفش رو خوب نبینم، یعنی یه تاری داشت و برام سوال بود این چه رنگ بنفشی که من نمیتونم درست ببینم، لذت ببرم از این رنگ. خب یک صحرایی که ته نداشت مثل آسمون، یعنی شما چه نگاه میکردی به اطرافت این تهی نبود که بخوای. این گلاب در این صحرا بودن که من توجه هم جلب شد به پدرم و پدر
پدر بزرگ بابام، پدرم که بابای خودم، من پدر بزرگ بابامو دیدم که اونجا پدرم، خب من نظرم جلب شد. خب پدرم چندین سال فوت کرده بود، بعد این اتفاق فوت کرده بود، قبل این اتفاق فوت کرده بودن و دوست داشتم واقعا ببینمش و دیدم با من قهر بود، یعنی یه جوری شاکی بود از من، یعنی نمیخواست اصلا با من صحبت کنه. ولی پدر بزرگم گفتش که با زبون پدری من که تاتی باشه، گفت تو چرا زود آمر، تو چرا زود آمر، یعنی تو چرا زود اومدی، تو چرا زود اومدی. و این 2-3 بار هی تکرار میکرد تو چرا زود اومدی. منو بردن به 5 سالگی که من در روستای کهل تو یک روز بارانی شدید اونجا داشتم با خواهرم حرف میزدم. اون روز تو رودخونه جلوی خونم یه رودخونه از فصلیه، یعنی سالی 5 بار بارون بیاد ولی رودخونه فصلیه. اون سیلش فوران میکنه، سیلای خیلی وحشتناک، یعنی از خونمون تا اون رودخونه نهایت 500 متر فاصله است یا 1000 متر، کمتر بیشتر نمیدونم. اون رودخونه نزدیک خونمون وحشتناک سیلای شدیدی میاد که اونجا من بودم، خواهرم و آقا کریم آذری. اسم خواهر محترم نسرین ولادی. چون کریم آذری مادرش ترکه، مادر منم ترک بود، یعنی یه جوری همزاد پنداری میکردیم کنار همیم، بیشتر مواقع با این آقا میچرخیدم و هر وقت میخواستیم خواهرمون رو بپیچونیم با ما نیاد فرار میکردیم یا سرش رو کلا میذاشتیم در میرفتیم. اون روز خواهرم لج کرده بود که با من دنبالم بیاد، من هر جا برم دنبال من بیاد. شما چند ساله ای؟ من 4 ساله یا 5 ساله بودم، نمیتونم دقیق بگم آقای موزون، ولی خواهرم از اون 1 سال کوچیک‌تره. و به کریم گفتم میخوای فرار کنیم به سمت رودخونه، ولی اون رودخونه که ما داشتیم اون فرار میکردیم به سمتش یه سیل وحشتناکی جاری شده بود، چون باران داشت میومد و این سیل خیلی وحشتناک. اگه ما سر صحنه قرار بگیریم دوستان میدونن که این رودخونه سیلای وحشتناک میاد، حتی آقا کریم هم میتونه بیاد شاهد باشه که این اتفاق افتاده و سیل دیده. من گفتم کریم تو با خواهرم صحبت کن، من بذار درم. به من این که من فرار کردم، خواهرم کریم و بیخیال شد دوید پشت سر من، یعنی من رسیدم 2 قدمی رودخونه که سیل به پهنای 3 متر یا 2 متر و به عمق 40 سانت یا 35 سانت 40 سانت از کف رودخونه تا بالای آب، حالا 40 سانت 45 سانت سیل بود دیگه، فورانم کرده بود. من فاصله با آقا کریم شاید 2 متر یا 3 متر بود و خواهر منم پشت سر من و کریم هم پشت سر اون داشتن میدویدن. من رسیدم به رودخونه، یعنی رسیدم لب رودخونه که سیل اگه 10 تا مرد قوی هیکلم بود با خودش میبرد یا آدم سالم با خودش میبرد، چه برسه به بچه 5 ساله. رسیدم ترمز کردم دیگه، خیلی دیگه رسیده بودم، یعنی دیگه چاره‌ای نبود، یا باید با کله می‌پریدم تو آب یا باید میپریدم، چون پرشم به اون قدم نبود که من بخوام 2 متر بپرم. و من اون لحظه یه جوری پامو فقط دراز کردم و وسط آب، وسط رودخونه که سیل عرض کردم میتونست 2 تا مرد جوان هیکل ببره با خودش. منو حرکت داد، آب منو حرکت داد. 1 متر از جایی که من افتادم تو آب جلوتر یک شیاری درست شده بود از سیل، اینو یه شیاری به فاصله 1 متر 1 متر و نیم سیل کنده بود، اینو شده بود شبیه آبشار، از اون بالا میریخت پایین و این آب هی فوران میکرد، غل میزد. الان چه کسی ناظر این صحنه است؟ آقا کریم و خواهرم. اون روزی که بارندگی شده بود، بارون بند اومده بود، دوست داشتیم با هم بریم بگردیم. وقتی رفتیم رودخونه واقعا خیلی سیل می اومد. بعدا ایشون از رودخونه رفتن که اون طرف رودخونه، خواهرشون هم دنبالمون داشت می اومد. بعدا یه جورایی به من گفتش که خواهرمون رو ببینیم که 2 نفری بریم، ایشون نیان. ایشون از رودخانه که وقتی می‌خواستن بپرن اونور رودخونه پاش لیز خورد افتاد تو سیل. من فعلا اونجا درک از این ندارم که من از این روح از تن جدا شده. من دارم از این بود دارم نگاه میکنم که من 5 سالگی که این اتفاق برام افتاده. شما در اتوبوس چند ساله بودین؟ 24 ساله بودم. اونجا نظاره‌گر بودم. الان جهانگیر 24 ساله برگشته به زمان 5 سالگی. 5 سالگی یا 4 سالگی بله. جهانگیر 20 سال حدوداً برگشته به عقب.
الان جهانگیر 20 سال پیش خودش رو داره میبینه. دارم میبینم. و اینکه این شیار ایجاد شده و سیل طولش، عرضش، عمقش، اوضاع چی هست رو اون موقع نمیتونسته تحلیل کنه. اون موقع نمیتونستم تحلیل کنم. کودک بوده و افتاده، ولی الان با دقت داره همه چیز رو تحلیل میکنه. و تمام این تصویر و دارم با تحلیل و دارم حتی عرض رودخونه دارم دقیق میدونم دارم دقیق میگم. شم در گذشته زمان الان کم شده باشه ولی همون سیلا رو داره. ولی اونجا میدونستم که مثلا نزدیک به 2 متر 10 تا از اون 2 متر کمتره. حتی اون شیاری که آب کنده مثلا 1 متر 50 دقیقه. ولی من خب اونجا دیدم یک جهانگیر 5 ساله بالای اون رودخونه به فاصله 2 متر یا 2 متر 3 متر نظاره‌گر جهانگیری که تو آب داره معلق میزنه. بعدن رفت داخل یه گودال مانندی بود که آب بود، کلا رفت داخل آب. این آب مثل یک توپ پینگ پونگ من توی اون داخل چرخوند. و حالا من درکی از مخفف شدن و رو از تنم در بیاد نمیدونستم. ولی من که اینجا از اتوبوس رفتم و اونجا نظاره‌گر بر این منظره هستم. یعنی دارم میبینم این کریم و نسرین خانم و جهانگیر تو 5 سالگی نظاره‌گر این تصویرم و نظاره‌گرم که این آقا داره تو آب داره مثل توپ پیپونگ داره معلق میزنه. که من 24 ساله، جهانگیری 24 ساله دید که یک آقای 55 ساله 60 ساله با موهای بور و موش ریش بور، موهاش کم یعنی تا بالاتر از پیشونی رفته بود، یعنی 4 انگشت از پیشونی بالا رفته بود، یعنی ریخته بود، که دستشو گذاشت جلوی دهنم و بینیم تو آب که من خفه نشم. با یه شکلی به این شکل، یعنی به این شکل مرا هولم دادن و من راحت مثل پر سر خوردم اومدم بغل رودخونه که من نجات پیدا کنم. به این شکل فشار داد و من مثل اسکی باز که رو آب اسکی میکنه سر خوردم و اومدم کنج رودخونه، بغل رودخونه. و تو این اتفاقی که من تو آب خفه شدم، تو اون سیل خفه شدم، من دستم شکست و دستم کج موند. الان بعد اون که خب بستن، اون زمان انقدر امکانات که پایین بود تو روستا، شکسته بندا در حد ابتدایی بودن، فقط اون دستم میبستن. خب دست بندا رو کج بستن و دستم کج شد. توی همون سیل شکسته بود؟ همون سیل دستمو شکوند. این دست کجی که من تو آب سیل غرق شدم اونجا دستم شکست و اون آقای پیرمردی که دارم تمام نشونش میدم، ایشون دقیقاً دستشو گذاشت به همین شکسته، گفت دست از اینجا شکسته. این همون فردی بود که من با پدرم در سن 24 سالگی در اون بیابون بنفش دیدم، تو اون صحرایی که گل نبودم، فقط این گلی که فقط برگ داره، گل شکوفه نداره. من این آقا رو اونجا دیدم. پدر بزرگ پدرم بوده. ایشون پدر بزرگ پدرم بوده. من شاید پدرم به زور ایشون رو دیده باشه. پدر بزرگ پدر شما بله. در زمانی که جهانگیر 5 ساله توی سیل افتاده مرحوم شده بود؟ اصلا پدر بزرگ پدرم که مرحوم شده باشه، پدر بزرگ خودم مرحوم شده بوده. پس مرحوم بود. بله. شما اینجا در 24 سالگی از بدن خارج میشید، میرید به 5 سالگی و میبینید که پدر بزرگ پدر که مرحوم بوده در اون زمان از سیل نجات داده. بله، دستم گرفت کشید کنار و دقیقاً دستش رو گذاشت دقیقاً جایی که استخونم 2 تیکه شده بود، یعنی شکسته بود. من حتی اون استخونی که شکسته بود حتی میتونم ترسیمش کنم براتون. عمو محمد که به رحمت خدا رفته اومد ماشین رو نگه داشت، یعنی چی؟ بعد یهو دیدم کنارم ظاهر شد، دقیقاً کنار آسفالت که ماشین باید رد شه. رسیدین به خیابون دوباره ظاهر شد. یهو دیدم 2 تا ماشین دارن تو میان. عموم رفت اینطوری جلوی ماشینا گرفت که من رد شم. گفت عمو جون رد شو. وسط خیابون این کارو کرد. بله. دستاشو باز کرد، ماشینا وایسادن و گفت عمو جون رد شو. بله. خیابونو بس که شما رد چی؟ من عمو دیدم رد شدم. و من این که کنار رودخونه بودم، اون آقا دیگه تموم شد. یعنی من نجات داد و من ندیدمشون و تموم شد اون صحبه. من ذهنم، من یه لحظه اومدم خونه، یعنی اونجا ذهن مادرم خوندم تو خونه.
مادرم جناب موضوع روستای کل اون زمانی که من 5 سالم بود، نه برق نه آب، از همه امکانات رفاهی محروم. یعنی هم الان 10 سال روستای کهل 15 سال برق اومده یا هنوز گاز کشی نشده. این خیلی تو منطقه محرومیه. اون زمان خب اگه شما خاطرتون باشه این بخاری چوبی بودن که با چوب میریختن و آتیش میکردن. ما حتی تو خونه نفت هم نداشتیم که رو چراغ نفتی مامانم غذا درست کنه. روستای زیبایی هم هست. بله، ولی اونجا خب از نظر امکانات رفاهی اون زمانم محروم بود، هنوز هم محرومه. جناب دکتر، من دیدم مامانم تره کوهی داره برای ظهر یا شام درست میکنه و اینا گذاشته روی بخاری چوبی، اون تره ها را شسته و تو آب معلقن و داره براشون سیب زمینی پوست میکنه. یه لحظه تو ذهنش گذشت گفت وای، ما چون مادرم ترکه او شاخلره سو آپار میه، یعنی بچه هم آب نبره. این تو ذهنش رد شد و همون لحظه این. و شما ذهنیت مادر رو دیدین؟ بله، من هم دیدم هم خونه بایم تفهیم شد که این فکر رو کرد و این از ذهنش رد شد، چون نظارگر اون صحنه بودم. مادر من بند خدا بلند شد و با هراسان اومد لب پشت بوم. جهانگیر 24 ساله داره مادر رو میبینه. جهانگیر و ذهن مادر رو هم 5 میبینه. ساله. جهانگیر 5 ساله داره ذهن مادر میخونه. آها. خب ولی جهانگیر پس اینجوری میشه، جهانگیر 24 ساله داره ذهن جهانگیر 5 ساله رو میخونه که جهانگیر 5 ساله داره ذهن مادر رو میخونه. بله، این به ترتیب بود. من جهانگیر 24 ساله قرار داشت پشت دیوار، یعنی من یه دیوار قطوری چون خونه‌های روستایی دیوار قطوری دارن جناب دکتر. بله. جهانگیر 24 ساله به یه دیوار به قطر 50 سانت وایستاده و جهانگیری که داخل خونه که داره به مادرش نگاه میکنه که داره با چوب و هیزم رو بخاری چوبی غذا درست میکنه، ذهن اونو میخونه. این جهانگیر داره تو دیدگاه جهانگیری 5 ساله مادرش رو میبینه. یعنی یک زنجیره‌ای بود. یعنی من از دیدگاه جهانگیری 5 ساله مسیر داشتم میدیدم و نظارگر بودم که مادرم بلند شد، اون تصویر، اون ذهنیت اومد براش ایجاد شد، اومد لب پشت بوم با یه زبان ترکی شیرین که تارومیه او شاخلره. اونجا که دیگه ذهنش گذشت اومد رو پشت بوم گفت آی جهانگیر، یعنی کلمه آی و آی جهانگیر صدا کرد دقیقاً 2 بار هم موضوع آی جهانگیر، آی جهانگیر. و ایشون اون جایی که قرار داشتن و به اون جایی که من تو آب افتاده بودم شاید 500 متر فاصله بود، ولی ما بین این 500 متر درختای چنار بود، مال پدر بزرگم بود. این چناره باعث میشد منو نبینه که اونجا چه اتفاقی افتاده برام. خواهرم باعث صدای به دلش افتاده بود. بله، به دلش افتاد، به ذهنش، از ذهنش هم گذشت که خواهرم داد زد گفتش آب بردش. مادرم هراسان، یعنی وقتی که گفت آب بردش مادرم یه ترسی، یه واهمه‌ای، نمیدونم چی بگم، جلوی چشماش تار شد جناب موضوع. یه رنگ تیره که من عرض کردم تو تجربه که من از اتوبوس وارد اون دشت شدم و اون گلها را تیره میدیدم. این رنگ بنفش تیره حسن یوسف بود. بله. اما تار میدیدم. من تار میدیدم و نمیدونستم چرا دارم تار میبینم. واقعیت همینه. خب یعنی من اون دقیقاً برام تداعی شد. این تاری، من اونجا تاری چشم مادرم رو دیدم که دنیام براش تیرو تار شد. اینی که داره تاری دنیا تیرو تار شد براش تیرو تار شد. و شما این تیرو تاری چشم مادر رو دیدین؟ من دیدم. بله. کی داره میبینه؟ 24 ساله یا 5 ساله؟ من 24 ساله داره میبینه. اینجا جهانگیر 24 ساله بله، میبینه. چون اونجا رو دیده بود، اون تیره دیده بود و دنیا براش تیرو تار شد، چون من فرزند اولش بودم و هراسان دوان اومد کریم مقصر دونست و این دعوا مرافعه با کریم انجام داد که شما بچه منو هول دادی، به کریم میگفت. من اونجا میشنیدم. مادرشون دنبالمون کرد، دنبال البته من دنبالم کرد که مثلا چرا مثلا پسرمو بردی. دستش شکسته بود همون روزی، دست آقا ولادی شکسته بود. بعدن دنبالش کرد، البته دنبال من کرد، گفت یعنی شما باعث شدین که پسرم دستش شکسته.
جهانگیر در حالی که اینطور نبود. نه اصلا چیزی نبود و جداش کریم و مقصر میکرد که شما هولش دادی افتاد تو آب و یه دل سیر از خجالت بنده در اومد با شلنگ، ولی ایشون نمیدونست من دستم شکسته، ولی من نظارگر بودم که داره منو با کتک میبره به سمت خونه که منو برد و در طویلی زندانی کرد. دیگه اینجا جناب دموزون داستان 5 ساله من، اتفاق 5 ساله من بسته شد. یعنی من تا اونجا که دستم شکست و مادرم این من برد خونه، تمام این تصویر بسته شد. یعنی من دوباره برگشتم به اون مقطعی که پدرم و پدر بزرگم دیده بودم. یه جمع‌بندی کنیم. جهانگیر 5 ساله چه چیزهایی رو فهمیده بود در همون زمان؟ اون زمان هیچ درکی نداشتم. یعنی درک این که من روح از تنم جدا شده و چرا دارم مادرم رو میبینم اونجا و چرا دارم ذهنش رو میخونم و چه ذهنیتی، هیچ درک و تفهیم از این قضیه نداشتم و نمیدونستم چه اتفاقی افتاده. ولی به عنوان یک بچه 4-5 ساله که اینها رو تو یادش هم نمونده بود، ذهن مادر رو خونده بود. بله من ذهن مادر رو خوندم و جهانگیر 24 ساله 23-24 ساله منو برد به اونجا و اونو برام تداعی کرد که گفت تو اینجا یه بار روح از تنت جدا شده و این قضایا. من اونجا فهمیدم که این اتفاقی که من داشتم از بالا میدیدم و ذهن مادر رو میخوندم، من خارج از بدن بودم. بسیار خوب. همون جدایی از بدن که موجب ذهن خوانی شده بود برای جهانگیر 5 ساله، خب همین ذهن خوانی، این تمام تجربه نزدیک به مرگ کودک 4-5 ساله 4-5 ساله بود. گزارش ماست. جان بله. الان که جهانگیر در 23-4 سالگی اومده و داره بهش تفهیم میشه شما یه بار دیگه هم اینطور شدی، چه اطلاعات افزوده‌ای به دست میاره که همون جهانگیر 5 ساله هم به دست نیاورده بود؟ خب چه چیزهای بیشتری رو متوجه شد؟ تو اون لحظه من بیشتر فکرم اون به گلهایی بود، به اون تیرگی بود که چرا من نتونستم اونا ببینم. ولی یکی تیرگی که چشم مادر تار شده بود، اینو دیگه جهانگیر 5 ساله متوجه نشد. نه نبود. حالا 24 متوجه شد. بله اون 24 متوجه که چرا این تیره که اینجا من دیدم اونجا اون تیره هست. این دقیقاً اون تیرگی که جلوی چشم مادرم بود، رنگ‌های بنفش حسن یوسف رو گرفته بود، تیرگی چشم مادره. جان تیرگی چشم مادرم. چرا باید این تیرگی اونجا بیفته؟ من از این برداشت اینم که شاید از من اون لحظه دلخور بود یا اون لحظه ترسیده بود یا نمیدونم چی. به خاطر اینکه جهانگیر 5 ساله در این حد تشخیص داشته که نباید بره این کارو بکنه. من برداشتم این از این سر خطر برای مادر ایجاد میشه و ناراحتی برای مادر ایجاد میشه. 100% این بوده. ولی رفته خطر کرده و این ناراحتی برای مادر ایجاد کرده. 100% همین بوده. در حد تمییز، یعنی تشخیص خودش ممیز بوده که این کارو نباید بکنه، این کارو کرده. حالا آوردن گفتن که اون چشم مادر که یک لحظه تیر و تار شد، اون تیر و تاری رو میدیم به تو درک کنی. و بهم هدیه کردم اونجا، این تیر تاری اونجا بهم هدیه کردن که یا رنجوندم یا ترسوندم، اونجا برام اتفاق افتاد. این برداشت خود شماست؟ بله من این برداشت دارم که این اتفاق یا ترسوندمش یا قلبش به درد آوردم. لحظه از من دلخور بود هر آن چیزی که اونجا من دیدم دیگه، همون تیره اونجا دیدم، این نه کم نه بیش نه رنگش تغییر کرده بود، همون تیر و تار بودش. پدر بزرگ چطور؟ این تجربه مشترک جهانگیر 24 و 5 ساله است یا نه؟ اینم فقط 24 ساله دیده. من خب اونا تو 5 سالگی ندیده بودم که نجاتم داده. من جهانگیر 24-5 ساله نظاره‌گر اون تصویر بود و اون قضایا بود. اونجا یک جایی بود مربع شکل بگم، یعنی 1000 تو که 2 تا ورودی داشت و از اون ور 2 تا خروجی داشت و تا این 1000 تو مسیرهای انحرافی داشت به بنبست
میخورد، یعنی شما را منحرف میکرد از راه اصلیتون. و من وارد اون مربع شدم، یعنی وارد اون مربع شدم که به اون شکل مربع بود. یه اشتباه رفتم، یعنی راه اصلی رو اشتباه رفتم و دیدم 2 تا بچه گربه ظاهر شد که برمیگرده دوباره به روستای کهل. من با دوستام در سن 12 سالگی به اسم آقای محمد پورحبیبی ما 2 تا بچه گربه کشتیم، یعنی خارج از روستا. حالا نمیدونم کدوم بند خدایی که مثلا بچه گربه ها رو ریخته بود گونی آورده بود در 5 کیلومتری روستا توی بیابون ول کرده بود. من از پدرم شنیده بودم که گربه کوهی وجود داره و خطرناکه. ما به هوای گربه کوهی این بچه گربه ها رو کشتیم که بنده 2 تاشو من کشتم، یعنی و هر نفی بود با آقای محمد پورحبیبی. حالا چند تا بچه دیگه هم بودن همراه ما، ولی نقش پررنگی من و آقای محمد پورحبیبی داشتیم در کشتن این بچه گربه ها. و من یک لحظه این نگاه هم رفت به پنجه های گربه که ناخونش و اون چنگش از غلاف در اومد موقع کشتن. یعنی این بند حیوان رو کشتم، پنجه هاش از غلاف در اومد. اونجا به هم گفته شد که اون دردی که موقع مشتی که داشتیم میزدیم موقع جان دادن و جان کندن زیر ناخونات پاره شد و اون درد رو شنیدی، این درد از اون درده که شما موقع کشتن بچه گربه اینجا احساس کردی و درکش کردی. با سنگ‌های خیلی بزرگ بچه گربه ها مثلا 20 روزه را با سنگ‌های خیلی بزرگ لهشون کردیم. ما یه بار یه روز تعطیلی بود، تقریبا جمعه بود فکر می‌کنم، با یه سری بچه‌ها و دوستامون جمع شدیم رفتیم فوتبال کنیم نزدیک باغ ما، تقریبا 2-3 کیلومتر با ما فاصله داشت. رفتیم اونجا یه 10 دقیقه اینا بازی کردیم، فوتبال بازی کردیم. بعد چشمون افتاد به بچه گربه، 3 تا بچه گربه بود. بعد آقای ولادی سن سالن و کلا هیکل جثه‌شون از ما درشتر بود، بزرگتر بود دیگه. اونو دیدیم دنبالش، اول فکر کردیم گربه کوهیه، یعنی بچه گربه کوهیه. دنبالشون افتادیم رفتیم مثلا تا کوه، چقدر این ور اون ور رفتیم تا اینا رو مثلا یه جورایی چیز کردیم دیگه، چه میگن، دورشون کردیم با بچه‌ها. بعد یه خورده سنگ انداختیم براشون فلان، اینا دیگه زخمی شدن. ما بچه بودیم، ما این که میگم خیلی بچه بودیم، یعنی مثلا 7 سال 8 سال 9 سال اینجوری. بعد دیگه ولادی که یه خورده ماشاءالله قوی تر بود، یه چند تا سنگ زد به اینا دیگه، یعنی بیشتر زد تا اینکه کشته شدن هر 3 تاشون. حالا ما هم کمک کردیم ولی بیشتر ولادی زد. من شاهد این بودم که مثلا اون، چون میگم که ما مثلا زورشو نداشتیم، توانشو نداشتیم، اصل کار یعنی اون بود، ولادی بود دیگه. ما هم به هوای اون رفتیم دنبالش و زد دیگه، هر 3 تا رو زد. از تو بچگی فکر کردیم که مثلا این حیوان وحشیه، مثلا دنبالش بکنیم اینا رو بزنیم بکشیم. نمیدونستیم که اینا همین بچه گربه مثلا. بعد فکر کردیم کوهی ان، یعنی اصلا خودمون هم نفهمیدیم که چرا این کارو کردیم. و این وقتی این بچه گربه داشت جون میداد، یه جور دستش میکشید و این ناخوناش از غلاف میزد بیرون، چنگش از این غلاف زد بیرون. به هم فهمانده شد این ناخونی که از پنجش غلاف شد و این دردی که این کشید، همون دردا من شدم 1000 برابر بیشتر از اون من درک کردم. داخل اون اتوبوس که من خفه شدم و زمانی که مشت میزدم، وقتی من جونم داشت از بدنم در میومد، من صدای پاره شدن پوستم زیر ناخون شنیدم. یعنی من هیچ درکی از روح نداشتم اون لحظه و خارج بدن نداشتم، ولی من صدای تریکیدن پوستم رو شنیدم و من اون مسیر رو برگشتم، دوباره تو مسیر اصلی قرار گرفتم و دوباره من یه راه اشتباه رو رفتم. دوباره همون در دوران کودکی، من کلاس یا 4م یا 5م دقیق نمیدونم، ولی کلاس 4م 5م بودم. یعنی قدرتی زدن رو داشتم که چوب محکم بزنم. از مدرسه تعطیل شدم، یک کیف سفید رنگ گونی داشتم، گونی، یعنی پدرم با کیسه برنج اون زمان گونی، از گونی کیفم دوخته بود. یعنی دقیقاً هم دیدم هم احساس کردم، حتی میدونم چه کتابی داخل اون کیف بود.
و حتی خطراش هم چه رنگی بود، حتی مدادم کجاش تا کجا خورده شده بود. و رسیدم دیدم یک الاغی تو حیاتمون داره از علف‌های گوسفندامون داره استفاده میکنه، داره میخوره. من از کیف انداختم یه گوشه‌ای، پریدم یه چوب مثلا یه متر خوردی برداشتم و قطور چند تا به این خر زدم که این حیوان بند خدا که 4 دست و پا بود شاید چندین قدم کجکی را رفت. به شدتی این ضربه زیاد بود و محکم زده بودم. اونا اینجا برام نمایان کردن و من وارد اون صحنه شدم. یعنی که نمایان شد من صحنه دیدم، من وارد اون صحنه شدم. دیدم تو شهر خود خلخال دیگه از کهل اومدم بیرون. یعنی من اصلا اون زمانی که من تو کهل درس میخوندم و بچه بودم اصلا خلخال از شهر خلخال نزدیک ندیده بودم و نمیدونستم تفرجگاهی به اسم اندبیل داره. اندبیل من اونجا اومدم بین ظاهر شدم که جای سردی، خلخال زمستان سختی داره و اونجا خیلی سرده. اونجا من ظاهر شدم و تو برف و یخبندان اونجا ظاهر شدم که دیدم اون خر اونجاست ولی شمایل خری نداره. یعنی من از سمش میدونم این خره ولی رو دو تا پاهاش بود، 4 دست و پا نبود، 2 تا پا داشت ولی شمایل از خر نداشت. ولی به هم میگفتن این همون خره. گفتن که باید این الاغا پس گردن مثل بچه سوار کنی، از این یخ و یخبندان، از این خار و خاشاک و تیغ‌های خیلی برنده باید تا جایی که زدی ببری. این تصویر یعنی 1000 بار 1000 سال برام اتفاق افتاد و من پا برهنه بودم جناب بزرگ و شدت سرما و برودت هوا به قدری زیاد بود. یعنی من راه نرفته پاهام خونالود و چرک بود. چرکی که من نمیتونم بگم چرک، یه بوی بدی داشت. این خونه بوی بد، بوی تنف، یه بوی بدی داشت. جناب موضوع ما میخوام یه چیزی رو مثال بزنم. شما فکر کنید یه فنجون از یه میز 1 متر هول بده بنداز پایین، نهایت 2 تیکه میشه یا 3 تیکه. حالا اون فنجان از طریق 10 ساختمون بنداز پایین، قطعاً 1000 تیکه میشه، 100 تیکه میشه. من در این مسیری که این خر پس گردنم بود و شدت سرما به قدری بود، استخونم مثل همون فنجانی که در 10 اومده زمین پودری میشد و خورد میشد. و شدت دردشو من احساس میکردم، دردی که قابل بیان نیست، قابل نوشتن نیست، به هیچ جوری من نمیتونم. من الان دارم به زبون میگم درد، خیلی میگن خب درد دیگه، ولی دردی که من اونجا به خاطر ضربه‌ای که به خر زده بودم و یک دندش شکسته بود و به اون بهم میگفتن دندش شکسته، چوبی که خورده به این دندش شکسته. من محکوم بودم به اون خری که دندش شکسته باید کول کنم و تمام استخونم باید خورد بشه و از شدت سرما، نه شدت ضربه، نه شدت افتادن، به خاطر اینکه من باید از شدت اون سرما باید استخونم خورد بشه. من بارها و بارها این اتفاق برام افتاد و من این بردم تا این واقعا خسته شدم، یعنی کلافه شدم دیگه. اون صحنه دوباره من از اون مربع، از اون راه انحرافی اومدم بیرون، دوباره مسیر رو ادامه دادم به بنبست به این انحرافی دیگه وارد شدم که من با یک نوزاد 10 روزه روبرو شدم و یه حالتی که شاکی بود از بنده و یه جوری غضبناک بود، ناراحت بود. میگفتش که 2 تا از اقوام نزدیکت منو میکشن، یعنی باعث میشم من بمیرم. این بچه که به ما گفتش که باعث شدن 2 تا از اقوامت و بستگانت که من بمیرم و تو مرگ من سهمی داشتن، جناب دکتر این برمیگرده به قبل تجربه. من که اصلا این فرزند رو نداشتم و همچین اتفاقی برام نیفتاده بود. چند سال بعدش این فرزند به دنیا اومد
و همین اتفاق براش افتاد. درست 10 روز موند و بعد 10 روز از دنیا رفت و من اونجا فهمیدم که برای این 2 نفر اقوام نزدیکی من بودن که واقعا نقش داشتن تو مرگ این بچه. تا اینکه جناب دکتر غیر مستقیم یا مستقیم؟ غیر مستقیم، یعنی با یک طریقی باعث بانی بودن که ما این بچه رو دست بدیم. جناب دکتر من اونجا واقعا با یه حالتی از پریشانی، یعنی اونجا من عزادار بودن رو فهمیدم، یعنی انگار من این اتفاق برام افتاده و من عزادار اون بچه‌ام که خیلی پریشان بودم و از اون دوباره از اون بنبست یا از اون انحرافی اومدم بیرون. دوباره مثلا اون سرگردان یا مثلا گمراهی به یک انحرافی دیگه وارد شدم. جناب موزون من تو 12-13 سالگی شدم پایین تر. 12 سالگی با یکی از اقوام نزدیکم که ایشون از من 5-6 سالی بزرگتر بودن و منو سوق داد سال سرقت که بریم یه خونی هست کسی نیست و این صاحب خونه 6 ماه میاد خونش، ما بریم سراغ خونش و خونش رو تخلیه کنیم و اون فکر کنم راه و چاهشو بلد بود، یعنی قبلا فکر کنم چند باری رفت آمد کرده بود اونجا و ایشون مشغول جمع‌آوری بود کلا. ولی من یه سکوکوی زنگی برداشتم، یه ساتور با یه عینک ذره‌بین. جناب دکتر بالاخره ما برداشتیم و از اونجا فرار کردیم. ساعت، ساتور و عینک. بعد چند روز خب چون محل ما کوچیک بود اکثر همسایه فهمیدن. چند روز بعدش مدیر مدرسه صدام کرد گفتش که من میبخشمت، حلالت میکنم، من تنبیهت نمیکنم، میدونم کار اشتباهی انجام دادی، هر آن چیزی که بردی بیار پس بدی به ما. خب من اون ساتور رو ساعت زنگیه جایی پنهان کرده بودم، خونم یه پستو داشت جایی که علف جمع میکردیم، ولی عینک که برده بودم یه جای دیگه تو یه شیار دیواری قایم کرده بودم. گفتم اینا به سر موقعش میفروشم اصلا و من رفتم با زبون خوش اون ساتور و اون ساعت ها برداشتم بردم دادم به مدیر مدرسمون که میگفتم همین هاست من آوردم، کل چیزایی که من از اون خونه آوردم بیرون همینه. عینک رو اعتراف نکردین؟ عینک اعتراف نکردم. چند روزی گذشت دیگه که احساس کردم دیگه با فراغ بال میتونم عینک رو بردارم دوباره به چشم بزنم، رفتم سراغ عینک. یکی دو بار به چشم زدم جناب دکتر. خب اون ذره‌بین بود، عینک ذره‌بینی بود، برای انسان‌های آدم‌های سن بالا بود. دیدم چشام سیاهی میره، یه جوری بعد نمیتونم نگاه کنم و نمیدونم آقای دکتر اصلا من اونو کجا گذاشتم، به کی دادم و ذهنم پرید. ولی خب من تو اون بنبستی و تو اون انحرافی صحنه رو دیدم که اون بنده خدایی که من از خونش این عینک رو برداشته بودم خیلی سخت میدید، براش تیر و تار بود و اذیت میشد. جناب دکتر من اونجا همون تیرگی که جلوی چش ایشون بود و نمیدید منم همون شکل بودم و به هم فهمانده شد این تاری دیدی که در چشم ایشونه و نمیتونه ببینه، شما داری اینا اینجا میبینی و احساس میکنی، به همین دلیل این تاری دید از چشم ایشونه. و شما ذره شر اگر انجام بدهید آن را خواهید دید، یرهو، حتی اگر تاری باشد که قبلا کسی دیده به خاطر کار شما. بله. همون تاری که او دیده اون تاری رو شما خواهید دید. و اون تاریخ جناب دکتر ایشون داشت شاید با یک عینک برطرف میشد و اون تاریخ من اونجا داشتم اون تاریخ برطرف نمیشد برای من و سخت بود. همینقدر عالم ترازه، عالم تا این حد ترازه، نگاه کسی رو تار کردی نگاهتو تار میکنه. چقدر تراز، نه؟ بله همه چی میزون بود، ترازو. و به اونجا جناب دکتر بارها من به این فکر کردم، واقعا چیزی که دارم همیشه به یدک میکشم و واقعا بهش خیلی ایمان دارم که هیچ چیزی از چشم ما
دور نمیمونه. واقعا اینو سرلوحه زندگیم کردم بعد این تجربه که هیچ چیزی از چشمم واقعا میشنیدم و حس میکردم، به هم فهمانده میشد. کسی فکر کن یه شاگرد تنبلی داری، هی بهش تاکید میکنی که اینا 2 بار بگو، 3 بار بگو، هیچ چیزی از چشم ما دور نمیمونه، ما از هیچ چیزی چشم پوشی نمیکنیم. واقعا من بعد اون اتفاق و این تجربه سعی کردم اون راه رو واقعا سرلوحه زندگیم کنم، سرلوحه کارم کنم. بعد جناب دکتر بعد من دوباره از اون بنبست یا از اون انحرافی اومدم بیرون و اون راهی که قرار بود من خروج کنم پیدا کردم و اونجا من همه چی تموم شد و روی پله دوم اتوبوس ظاهر شدم. یعنی یک آن تشکیل شدم. چی میگم؟ شما فکر کن از بالا تشکیل شدم اومدم پایین، یعنی مکعب فرم تشکیل شدم اومدم پایین و من اونجا ظاهر شدم که دیدم آقای مهران بدلی و مهدی سیلانی. آقا مهدی سمت باز رسیدیم به این مهران و بدلی. بله. آقای مهران بدلی عزیز، قبل از اینکه ادامه بدیم، آقا مهرانه که دست گلا رو همه رو ایشون به آب داده. قبل از این شما از این صاحب عینک ساتور رو بهش پس دادید؟ بله. ساعت هم پس داد؟ بله. عینکی جا موند. عینکمون حلالیت گرفتید؟ نه خیر. ورثش رو میشناسید؟ بله. ورثش که فرزندانش؟ فرزند نداره جناب دکتر. همسرش هم فوت کرده. خب چه کنید الان؟ ورثه کی هستن؟ بعد نزدیکترین ورثش به اسم آقای جهانگیری پیشدادیه. جهانگیر پیشدادی که اون زمان مدیر مدرسه بود و واقعا من باید ایشون در قید حیات. بله. آقای جهانگیری پیشدادی دبیر بنده بودن، هم مدیر مدرسه من بودن. انسان واقعا با شرف و با کمالاتی هستن. من باید خدمتشون برسم، این کارو انجام بدم. آقا جهانگیر، قبل از اینکه این جهان از شما گرفته بشه، قبل از اینکه جهانگیر عالم جهان رو از جهانگیر بگیره، سراغ اون جهانگیر برید. حتما کار انجام خواهم داد. به حساب خودمون برسیم قبل از اینکه به حسابمون برسن. حاسبو قبل ان تحاسبو. نفسی تازه کنیم در آسمان زیبای ایران دلم و برگردیم. جناب دکتر، من روی پله دوم اتوبوس به شکل این مکعب فرم من تشکیل شدم. یعنی یهو ظاهر نشدم، یعنی تشکیل شدم و دیدم سمت چپ ماشین، اینکه سمت در میای پایین، آقای سیلانی، مهدی سیلانی دست زده به کمرش و آقا مهران داره هی بهم آب میزنه به صورتم و نگران حال منه. شاید این وارد از روی پله اتوبوس تا وارد شدن بدن من شاید کسی از صحنه بود. یعنی من اونو دیدم. بخوام یه توضیح بدم، یه چیزی رو براتون مثال بزنم جناب دکتر. یه سینک اگه ما بخوایم در نظر بگیریم، شما جلو سینک ها یه درپوش بذاری و اون سینک پر از آب کنی و این درپوش رو بخوای ورداری، این آب یه جوری گرد فرم، یعنی گودال فرم میره پایین. حالا من نمیتونم درست توضیح بدم اینا، یعنی یه جوری گرد میشه، این آب به سمت لوله سقوط میکنه. من به اون مثل اون آبی که داره از لوله میره پایین، از اون به اون شکل از سمت ناخن شستم وارد بدنم شدم، از سمت شست پای چپم، پای چپ، به شکل همون آبی که گودال میچرخه با اون شکل وارد شدم، پیچ پیچ مثل اون گرداب. یعنی وارد از شست پا وارد شدم که چه دردی داشتم. تا رسید نزدیک قلبم من یه دادی زدم و یه با گریه شروع شد. این نفسم برگشت و این برگشتم به این دنیای فانی. شما برای ورود از شست پای چپ گردابوار کشیده یا مکیده یا متوار فرو رفتید و در حالی که یا تزریق شدید، اینجوری میتونم مثال شاید مثلا،
و از همون مسیر که وارد می شدید از پایین به بالا پر می شد بدن. بله داشت پر می شد، یعنی جون می گرفت، یعنی پاهام جون می گرفت، یواش یواش دستام کلمات ما ناقصه ولی داریم سعی می کنیم اینو تصویر کنیم. بله. اگر پر شده باشه وقتی سر به نزدیکی درست روبروی قلب رسید سرم، اینجا درسته؟ چشمام دیدم دکتر، درست قلبمو دید، من گریم گرفت. خب اگه چشم به اینجا برسه یعنی بالای سر به حلقوم میرسه. بله. یعنی بالای سرتون به حلقوم رسیده. من گریم گرفت. این اذا بلغت الحلقوم اینجاست، یعنی این هنگامی که به میرسد به حلقوم. به اینجا که رسید شما یهو من داد زدم و گریه کردم، جون گرفتید و برگشتم. خب اون لحظه آقا مهران با صدای خنده و آقا مهدی با صدای خندی از من پذیرایی کردن که حالا من یا نترسم یا چیزی. هی به من میگفتن بس چرا گریه میکنی؟ پشت سرم مخصوصا آقا مهران بدلی میگفت چرا گریه میکنه، چته؟ من همش اشاره میکردم تونل و چند وقتی هم میگفت این از تونل داره حرف میزنه. ولی من اون لحظه‌ای که برگشتم گریه میکردم، آقا مهران میگفت چته گریه میکنی؟ میگفتم تونل. بلند شدم رفتم عقب. خلاصه با حالت شوخی معذرت ببخشید اینجا با لغت زدم، گفتم بلند شو بینم، بلند شو الکی چیز نکن اینجا. دیدم بلند نشد. خلاصه این بود بست برگردوندم، دیدم این یه لحظه اینو دیدم خدایا این زبونش اومده بیرون، اینجوری که آقا خلاصه کجکی افتاده، زبونش اومده بیرون، بعد داره از بغل دهنش داره کف میاد بیرون. من یه لحظه اینو دیدم آقا، اصلا ببین تو یه ثانیه 1000 تا فکر رفت تو مغزم. جواب زن بچه‌شو من چی بگم؟ جواب مادرشو من چی بگم؟ خلاصه یه چی آقا همین این داد زدم، گفتم مهدی نگه دار آقا، این فکر کنم مرده. دیدم از اینجا به بالاش حالت داره سیاه میشه، از نصف تنه به بالا داره سیاه میشه. خلاصه گفتم مهدی تو رو قرآن نگه دار. آقا نگه داشت، اومد خلاصه یه ذره آب سرد کن، بغلمون بود دیگه، آب سرد کن آب پاشید به صورتش، این تو سینه‌اش اینجوری هی فشار داد. شهرام هوش اومد حالت توپق زن اینجوری هی توپق میزد. آقا من یه لحظه دیگه به خودم اومدم. خلاصه این خلاصه زنده شد. آقا زنده شد، هی گریه کن. گفتم آقا برای چی گریه میکنی؟ گفت آقا تو نمیدونی آخه من چی دیدم. اول حرف نمیزد. گفت نمیدونی که من چی دیدم. میگه گیر کرده بودم حالت تونلی سیاه تاریک، میگه اصلا اینجوری بودم. بعد خلاصه من اومدم نشستم، گفتم الکی مسخره بازی در نیار، خدا وکیل الان گریه میکنی که چی دوباره نزنمت؟ خلاصه گفت نه به خدا مهران تو نمیدونی که من چی دیدم. یه چیز سیاه تاریک، انگار تو تونل بودم، یه چاله بودم، نمیدونم چی بود، یعنی سیاه ترین جای دنیا. خلاصه دیگه مهدی گفت میگه مهران یه کم مونده بود بیچاره بشی ها. میگه خلاصه از اون به اینور حقیقتش دیگه ببخشید معذرت میخوام، از اون به اینور، از اون ماجرا به اینور دیگه من حقیقت یه تصمیم گرفتم با کسی شوخی سنگین نکنم. واقعا هم سنگین، یعنی شما حساب کن یه لحظه مثلا به هوش نمی اومد، زندگی خودش که هیچ، زندگی منم که هیچ، یعنی واقعا همه به فنا میرفت. تابستون بود و هوا خیلی گرم بود. منم دیگه بر حسب همه اتفاقایی که در زندگی پدرم افتاده بود با مادرم و من بچه کاری نبودم برای پدرم، یعنی بخوام کاری براش انجام بدم. واقعا چله تابستون هوا خیلی گرم. واسه پدرتون کار انجام نمیدادن؟ نه واقعیت یادم بگم، من در طول این چند سالی که من تا خودم رو شناختم، من حتی یک سر سوزن برای پدرم کار نکردم. علت خاصی داشت؟ علتش اینه که خب برمیگرده به زندگی پدر و مادرم که خب همیشه دعوا مرافعه داشتم و من واقعا دلخور بودم و دوست نداشتم دل به کار بدم براشون، چون نمیتونستم، یعنی دلم میمفره. برای مادر هم همینطور بود؟ بله برای جفتشون، چون هیچ وقت ما ندیدن و نخواستن که اون حفظ و حرمت کنم برای بچه هاشون. شاکی بودم ازشون. هوای خیلی گرم تابستون،
خب تو روستای کوچیک کهل که نهایت 30-40 خانوار بود، همه خب تو صحرا بودن دیگه، داشتن گندم و جو و عدس این که داشتن درو میکردن و مشغول کار بودن، چه پدرها چه فرزندای این خانواده ها. تنها بچه که تو روستا داشت میچرخید و تن به کار نمیداد بنده بودن. پدرم بهروز صدا میکرد همیشه و جیجا جهانگیر صدام نمیکرد که من تو روستا همی چرخیدم و دیدم پدرم که نزدیکترین زمین ما یا مزرعه ما به روستا بود صدا میزد به صدای بهروز که صداش خیلی راحت تو روستا پیچیده میشد و من خیلی راحت و بی خیال داشتم میچرخیدم تو روستا. آذری ها اون منطقه یه آی میذارن اول اسم. بله، آی بهروز یا همونجوری که آی جهانگیر مادرم میگفت. روستای ما تات نشین جناب دکتر، یعنی روستای کهل تات نشینه ولی ترکی رو خوب حرف میزنن. میتونم تنها تاتایی هستن که ترکی رو خوب بلدن، یعنی از سینه به سینه اومده اینا. ما اصالتا تاتیم ولی ترکی هم میتونیم حرف بزنیم و تاجی هم حرف بزنیم. تات به تو میگی ت، درسته؟ ت. بله. و بنده خدا پدرم چندین بار با صدای بلند صدا میکرد آی بهروز آی بهروز. بنده خدا آب میخواست. من اون زمان چون نرفتم و نخواستم برم نمیدونستم دردش چه بود. اصلا نمیدونستید آب میخواد؟ نه نمیدونستیم تا اینکه جناب موضوع من در صدا زد نخواستید برید؟ نخواستم، جوابشون ندادن اصلا، یعنی ایشون بارها صدا زدن و تو از تنبلی یا از تعمد؟ از نخواستم کمک به ایشون، دل به کار ندادن برای ایشون. و تو روستا اونایی که خب من تو میدیدن تو دارم میچرخم میگفتم خب بچه این بنده خدا داره صدات میکنه جوابشو بده. مخصوصا عمه‌هام، یه عمه داشتن بنده خدا فوت کردن، بارها منو برام تشر زد، گفت خب چرا این کار میکنی، حداقل یه آبی به دستش برسون، کاری براش انجام بده. خب ولی خب من این کار انجام نمیدادم تا اینکه در داخل تجربه من در اون همون مستطیل مربعه من واقعا حالا یه بنبستی برام من رفتم. اینطور که تصویر میکنید این 4 گوش رو انگار مثل این 1000 توهایی هستش که دقیقاً همون 1000 تو من نمیتونم درست بگم، واقعا 1000 تو بود. 1000 توها که سردرگمی و نمیتونی از اون خارج بشی. انگلیسی میگن لابیرنت یا ماز، پیچ در پیچ. بر همون پیچ در پیچ 1000 تو بهترین 1000 تو بله. توصیف برایشون. در این 1000 تویی که من واقعا گم بودم جناب دکتر، من وارد یک دوباره راه انحرافی رفتم و به بنبست خوردم و اونجا اون تصویر برام باز شد. احساس میکردید که این 1000 تو بودن یا سردرگم بودن دلیل خاصی داره؟ من سردر نمیدونستم چرا من داخل این 1000 تو هم. اذیت بودید از این سردرگمی؟ بله اذیت بودم، نگران بودم و سردرگم بودم آخر این کجا میخواد برسه و من چرا اینجا هستم، به چه دلیل من آوردن اینجا. خب هر بار که یک مسیر رو میرفتید یک سردرگمی به بنبستی و انتها میرسید، در اون انتها به چی میرسید؟ به درد، به ناراحتی، به رنج که خودتون به وجود آوردید. بله خودم به خودم کرده بودم. بله. واقعا خودم به خودم کرده بودم و اونجا بهم دیدم، این فهمیدم که این بنده خدا آب میخواست که اون زمان نمیدونستید. من اون زمان تو روستا بودم، ازش فاصله داشتم 2000 متر 3000 متر ازش فاصله داشتم، فقط اون بالا بود، یعنی از سطح روستا تا اون زمین ما یه فاصله مثلا 1000 متری 2000 متری فاصله داره، 5 کیلومتر 10 کیلومتر فاصله داره، ولی من نمیدونستم ایشون چه صدا میکنه. ولی اینجا طبعا فاصله شما تا پدر نمیتونست 2 کیلومتر بیشتر بود جناب دکتر، حتی 2 کیلومتر بیشتر. مگه صدا میرسه؟ صدا خیلی قشنگ میرسه تو روستا، یعنی جوری که روستا در پایین در قرار داده، مزرعه در بالای روستا، یعنی خیلی راحت صدا میاد. جناب دکتر اونجا بهم فهماندن که این آب میخواست و اون لحظه که این ناامید شد و صدا زدنش که واقعا من صداش نمیدم، قلبش درد گرفت، یه رنج عظیم رو قلبش نشست، حتی میتونم بگم یه بغضی گلوش گرفت و که چرا آب میخوام، چرا این بچه‌م جواب نمیده و چرا من که واقعا پدرش هم انتظار داشت از بچهش و من این کارو ازش انجام ندادم. و جناب دکتر اونجا در اون موقع تو اون تصویر تو اون فضا یه صحنه رو دیدم که عزیزترین کس بنده یا نزدیکترین کس بنده توی درگیر خانوادگی با
چاق و قمه از من پذیرایی کرد. این نزد قبلا منو. اتفاق افتاده بود من اونجا به من داد نشان داده شد که سال 86، ولی این در نزدیکترین زمان ممکن اتفاق افتاد برای من، جدیدا اتفاق افتاد برای من. یعنی چیزی حدود 17 سال بعد. بله پدر رو تشنه گذاشتید، پاسخ ندادید، بله اجابت نکردید صدای پدر رو، خواسته پدر رو نشون دادن. 17 سال بعد بله یکی از نزدیکان شما بله با شما چه میکنه؟ اون نزدیکترین کس خانواده من و عزیزترین کس من، خب درست جلوی خانواده مادرم، یعنی در منزل مادرم جلوی اونا با غم و چاقو از من پذیرایی کرد. نزد، ولی فضایی رو فراهم شد اونجا که من درد اون لحظه را و اون بغضی که پدرم براش ایجاد شد و به وجود آمد من اونو تجربه کنم. خب همون زمان به شما گفتن این رخ خواهد داد، این رخ خواهد داد، من نمیدونم در چه زمانی. شما میدونستید این صحنه یعنی چی که دارن به من نشون میدن و مثلا برای معنی نداشت و درک از اون صحنه نداشتم، فقط میدیدین؟ بله فقط تماشاگر بودم. و 17 سال گذشت تا متوجه بشید اون صحنه چی بوده؟ بله، که درست دقیقاً همون بغضی و همون دردی که وارد قلب پدرم شد وارد قلب شما بشه. واقعا همون درد من اینجا احساس کردم. درست دقیقاً همون رنگ، همون شکل، رنگ بود داشت اون درده و من اینجا احساس کردم اون درد. اونجا گفتن که این ما به ازاست یا ما به ازاش هم نمیدونستید؟ نه نمیدونستم. اول اون صحنه رو نشون دادن بله. که میدونستید و دیده بودید ولی از یاد برده بودید، به یاد آوردید. اینجا به یاد آوردم. اونو به یاد آوردید. بعد این صحنه رو نشون دادن و هیچی هم شما نمیدونستید. چرا؟ نمیدونستم. 17 سال بعد فهمیدید چرا؟ بله فهمیدم. همون درد من چون احساس دیده بودم، واقعا درد احساس دیده بودم اون دردا. این جهان کوه است و فعل ما صدا، بازگردد مر صداها را ندا. شاید جایی ندا و صدا رو جابجا گفته باشم. بله. و من اون درد واقعا جمع داشتم اونجا ندیدم، حس نکردم، دیدم. اون درد قابل دیدن بود که واقعا وارد قلب پدرم شد و شکسته شد، چون صدا و آخر با بغض و برگشت به اون جایی که قرار برگرده. و من در این دنیا من همون درد رو کشیدم و حس کردم و اون بغض سراغم اومد. شما پس اونجا درک کردید که اگر پدر و مادری با هم اختلاف دارند، ولو پرخاش ولو درگیری یا هر چیز دیگری، رابطه پدر و مادر با فرزند جای خودشو داره. 100% همینه. درسته؟ بس 100% همینه. این واقعا نتیجه‌ای که خودتون قبلا گرفته بودید یا من الان گفتم؟ نه خیر، من به این نتیجه رسیده بودم که هر آن چیزی که بوده بین خودشون بوده. من نباید دخالت میکردم، نباید تو کار خانواده و زندگی پدر مادرم دخلی و چجوری بگم، نباید فضولی میکردم تو کارشون. حتی اگر رابطه اون دوتا با هم اشتباه بوده به فرزند ارتباطی نداشت. شما باید حرمت و رابطه رو نگه دارید که متاسفانه که بهترین پدر دنیا رو داری. بله درسته؟ بله من الان دارم حرف تو دهن شما میذارم. نه خرجان دکتر، واقعا من الان کسایی که شاهد این صحنه هستن و شاهد دارن صدای من رو میشنون، مطمئنا تایید میکنن که من فرزند بودم که حرف گوش نمیکردم برای پدرم. میتونن همه کسایی که منو میشناسن تو روستای کل میدونن من برای پدرم واقعا کاری انجام ندادم و کار براش نمیکردم، کاری انجام نمیدادم دیگه. اون خودشون میدونن، خدای خودشون، ولی میدونستم من فرزندی هستم که کارکن نیستم. و اون زمان که این کارو میکردید نسبت به پدرتون به خودتون حق میدادین؟ توقع داشتم، یعنی یه جوری احساس می‌کردم حق با منه. بله، حق با منه. الان هیچ وقت اون حق این کار انجام نمیدم و همیشه گفتم حق با ایشون بوده. کاش بودن من دوباره میتونستم همه آن چیزایی که قرار بود براش انجام بدم دوباره انجام بدم. حتی اگر ایشون کارهای اشتباهی میکرد، رعایت حرمت پدر از سمت شما به سمت ایشون وظیفه شماست؟ نبودش. وظیفه شما اصلا نبوده. من قرار نبود برای ایشون تصمیم بگیرم، برای ایشون اصلا وظایفی بدونم. من فرزندشون بودم و ایشون ولی من بودن. حرمت گذاشتن شما، احترام گذاشتن شما به ایشون وظیفه شما بوده. 100% وظیفه‌م بوده. اینو الان متوجه هستید؟ بله. بعد از تجربه. بعد تجربه. قبل از تجربه گفتید حق با منه. حق با منه. ایشون باید این کار برام انجام بده، باید این کارو نکنه، باید اون کارو بکنه. ولی خب بعداً
به اون نتیجه رسیدم که دیگه خیلی افسوس باید بخورم براش. 4 سال پیش بنده به خاطر بیماری کلیه بیمارستان خاتم انبیا مراجعه کردم و تهران خاتم انبیا مراجعه کردم و به این نتیجه رسیدم که باید عمل بشه و من تمام مراحل اداری انجام شد و من در بیمارستان خاتم انبیا بستری شدم و صبح ساعت 6 صبح بنده به اتاق عمل منو بردند و که ما را عمل انجام بشه. خب لحظه بیهوشی بنده وقتی بیهوش شدم دیگه داخل بیمارستان رو ندیدم و در یک شهر دیگه در یک جای دیگه سر در آوردم که از یک دیوار وارد شدم تو یه اتاقی که دیدم بالغ بر 7 نفر 8 نفر دارن یه بند خدایی رو احیا میکنن ولی من از بالا نظارگر بودم و ایشون هم یه شلنگ یا لوله با یه چیزی تو دهنش بسته بودن با نخ سفید. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو امراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی.